دوستای عزیزم سلام، امیدوارم حال دلتون عالی باشه. امروز توی دومین روز گرم تابستون مرداد ماه 1405 اومدیم باغ آجودانیه، یکی از قشنگترین و خوش آب و هواترین باغ‌های شمال تهران. اما این بار برای یه گشت معمولی اینجا نیستیم، اومدیم ایونت دوکان، یکی از متفاوت‌ترین ایونت‌های این روزهای تهران. اینجا کلی کسب و کار کوچیک، برندهای اینستاگرامی و هنرمندای خلاق دور هم جمع میشن و از لباس و اکسسوری گرفته تا عطر، شمع، زیورآلات، محصولات دستساز و کلی چیزای خاص رو به نمایش میگذارن. چیزی که بیشتر از همه توجهمو جلب کرد استایل آدما بود. دخترها و پسرای جوون با استایلای خیلی شیک و متفاوت، هر کدوم با سلیقه خودشون اومده بودن و همین باعث شده بود کل فضای ایونت یه حس زنده، مدرن و پر انرژی داشته باشه. توی این ویدیو قراره با هم همه جای ایونت رو بگردیم، غرفه های مختلف رو ببینیم، با فضای باغ آجودانیه آشنا بشیم و حال و هوای یکی از خاص‌ترین ایونت های تهران رو از نزدیک تجربه کنیم. اگه از این مدل ویدیوهای تهرانگردی خوشتون میاد، حتما ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و توی کامنت هم برام بنویسید دوست دارید دفعه بعد کدوم ایونت یا کدوم جای تهران رو با هم بگردیم. و قبل از اینکه ویدیو تموم بشه، این روزا با وجود همه اتفاقات تلخ، نگرانی‌ها و فشارهای اقتصادی که خیلی از مردم باهاش دست و پنجه نرم میکنن، دیدن اینکه هنوز آدما برای چند ساعت کنار هم جمع میشن، از کسب و کارهای کوچیک حمایت میکنن و سعی میکنن حال خوبشون رو حفظ کنن، واقعاً قشنگه. امیدوارم روزهای آرومتر و پر از خبرهای خوب خیلی زود برای همه مردم ایران برسه. خب بریم ببینیم امروز توی ایونت دوکان چه خبره؟
آتیش تو بیا. من به عنوان طراح میتونم بدیم. درسته. الو. من که آجونا دیدم. مرسی گرفتی. اون دستان هم یکی پوشم کنم میفرده گفت شده قرمز شد عددی اصلا نداشتم هی من میگم
بده. منم دوباره به جوراب بستم. الان میرم میگم الان بگو. من سر وای نیستم میام. مثلا سامربادی و با آمپول ساخت. پولی که یه دقیقه صورت رو بزنم. نه
عالی فوق‌العاده سلام. من یه پلیت دارم. حالا